برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. سلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند. در برنامه سیاسی تحلیلی دیدگاه شوکت محمد با شما هستم. بینندگان عزیز، پیش از آغاز برنامه میخواهم برایتان یک شادیانه بگویم. بشارت این است که ضمن آماده سازی برنامه امروزه به خلاصه رسیدم که دیکتاتورها آب مرگشان را نوشیدن را سر کردند. حداقل حادثه های آخر دل لرزه کشان کرده است. حالا بیایید از دل لرزکان تاجیکستان گپ میزنیم. با وجود اینکه مقامات تاجیکستان دعوا میکنند تحولات بلاروس هیچ تأثیر در تاجیکستان نخواهد داشت، به نظر میرسد خودی آنها به این حرفهایشان چندان باور ندارند. آنها به دعوت مردم شروع کردند تا به فتنه های دشمنان ملت باور نکنند. طبق اطلاع منبع پیام، حوادث بلاروس تا حد بر رئیس جمهور و اطرافیانش تاثیر کرده است که نه تنها همیشه در دالانهای حکومت از بلاروس حرف میزنند، بلکه با فرمان امام الرحمن شورای امنیت موظف شده است کمیسیون برای آموزش این حوادث و راههای پیشگیری انتقال آن به تاجیکستان سازمان دهد. یک منبع دیگری پیام اطلاع داد که قرار است بزودی در مساجد برگزاری نماز جماعت با رعایت قاعده‌های بهداشتی اجازه داده شود. حداقل نماز جمعه. اولین خطبه نماز جمعه در حال آماده شوی است. منبع میگوید موضوع به حوادث بلاروس نگرانیده شده است. امام خطیبان موظف خواهند شد مردم را باور کنانند که تحولات در بلاروس و خبر است که روسیه هیچ تأثیری به تاجیکستان ندارد و این دشمنان ملت هستند که با استفاده از آن حوادث بین مردم فتنه می اندازند. منبع ما میگوید در این خطبه روز جمعه به فرق بین بلاروس و روسیه و تاجیکستان تأثیر نداشتن حادثه های آنجا واقع می شده به کشور ما غمخواری های حکومت تاجیکستان به مردم، عاقبت های جنگ شهروندی و غیره تاکید شده است. ما از منبع خواهش کردیم نسخه این خطبه را به ما فرستد، ولی منبع به دلیل امنیتی از انکار خودداری کرد. همچنین طبق اطلاع منبع گشادن مساجد هیچ ربطی به وضع ویروس کرونا در تاجیکستان نداشته، هدف تنها انتخاباتی در پیش ایستاده است. مقامات میخواهند هم خشم نمازخوانان را که ماه‌هاست منتظر بازشوی در این مساجدند از خود دور کنند و هم مسجد را برای تبلیغات قبل از انتخابات امام الرحمن استفاده کنند. در همین حال بعضی از عملکردهای مقامات از آن درک می‌دهد که کمیسیونی که رئیس جمهور شورای امنیت را به تأسیسش موظف کرده است تشکیل شده به کار شروع کرده است و یا حداقل برنامه اولیه حکومت در مقابله با تأثیر حوادث بلاروس و روسیه به تاجیکستان آماده و اجرایی شده ایستاده است. برای مثال دو عضو کمیسیون مرکزی انتخابات تاجیکستان در دیدار با ساکنان مرکزی ولایت ختلان خواستار زیرکی سیاسی آنان در برابر تحریکات دشمنان ملت شدند. مغفرت خضرزاده و معراج رحیمزاده اعضای کمیسیون مرکزی انتخابات و همه‌پرسی تاجیکستان در این دیدار با تاکید به اهمیت برگزاری انتخابات ریاست جمهوری کشور در روز 11 اکتبر از ساکنان شهر باختر خواستند که تحت تأثیر تبلیغات گروه‌های مخالف حکومت که اصل انتخابات را زیر سوال میبرند قرار نگیرند. آنان با اشاره به برخی از اتفاقات اخیر از جمله اعتراضات در بلاروس به نتیجه های انتخابات ریاست جمهوری این کشور گفتند که گروه‌های در خارج از تاجیکستان تلاش میکنند با سوء استفاده از این تحولات مردم را نسبت به انتخابات ریاست جمهوری تاجیکستان بدبین سازند. به گفته خضرزاده و معراجزاده گروه‌های مخالف در خارج از تاجیکستان تغییر زمان برگزاری انتخابات ریاست جمهوری
از یک شنبه اول ماه نوامبر به روز 11 اکتبر امسال را بهانه کردند تا انتخابات را غیر قانونی جلوه دهند. طبق اطلاع منابع پیام در محل ها نیز فعالان موظف شده اند به مردم فهمانند که باور کردند به مخالفین و دشمنان ملت در آنچه آنها درباره تاثیر حوادث بلاروس به کشور میگویند کاری درسته نیست. لرزک آنها همچنین وظیفه گرفتند افراد فعال مخالف را سخت‌تر از قبل نزد مردم سیاه کنند. همینجا باید گفت که فعالان مقامات به افراد میگوید که جانبدار سرسختی حکومت بوده یا وظیفه های کوچک مثل رئیس محله دارند و یا به عوض مبلغ های بسیار کم خبرکشی میکنند. بزهای محل البته کوشش های حکومت در پیشگیری از تأثیر حادثه های این دو کشور به تاجیکستان چیزی عجیبی نیست و بیشتر کارشناسان آن را پیشگویی کرده بودند. اما عجیب راه های انتخاب کرده حکومت است که از خودش و پیشینه کمونیستش کهنه‌تر است. 28 سال است که حکومت تاجیکستان اصولهای تبلیغاتی و فهماندهی میراث مانده از زمان شوروی را استفاده می کند. در این نزدیک 30 سال حکومت یک متخصص خوب تبلیغ و جنگ اطلاعاتی پیدا نکرد که اقلاً یک مرتبه موفق شود. یک مرتبه. همیشه در مبارزه های اطلاعاتی چی با خارج و چی با مخالفان شکست خورده است. همین ناموفقیش بود که مهاجر تاجیک در روسیه به این حال رسید که دارد. همین ناموفقی تاجیک را در تمام دنیا چون تروریست معرفی کرده است. این که اصولهای تبلیغ، متن خطبه ها و طرز رسانیدن آن به مردم پریمیتیوی از زمان دقیانوس مانده و غیر کسبی است جای بحث نیست. بنابر کمترین تأثیر نداشتن آنها به ذهنها و حتی تأثیری برعکسشان، اکثر نمازگزاران کوشش میکنند به مسجد بعد تمام شدن خطبه های ملاهای درباری وارد شوند. گذشته از این، تبلیغات حکومتی از زبان کسانی صدا میدهد که بیشترشان کمترین آبرو و تأثیر بین مردم ندارند. چند سال اخیر حکومت تمام روحانیان تاثیرگذار را از منبرهای مسجد کنار زد و جایشان آنهایی را آورد که در تملق و خبرکشی هنر بیشتری دارند. نسواد. مردم طبیعتاً به این گونه افراد نفرت دارد. نفرت. و هرچی آنها میگویند برعکسش را انجام میدهد. همین طور با همین هدف به نزد مردم فرستادن کارمندان حکومتی، وکیلان، فعالان، البته فعالان در درون ناخنک و غیره عیناً همین تأثیر را دارد. این نفران پیش خودشان همدیگر و رسانه‌های حکومتی افراد آبرومند شناخته و تاثیرگذار قلمداد می‌شوند. در اصل واقعیت کاملاً برعکس آن است. دست پیشی برگرفتن مردم از دیدن آنها که خودشان آن را نشان آبرو و اعتبارشان پنداشتند یا از ترس است یا از تملق یا به گفت مردم از بلا حذر. چقدر اعتبار داشتن و تاثیرگذار بودن این افراد را میتوان توسط شبکه‌های اجتماعی که کسی آنجا کسی دیگر را مجبور به تملق زدن، خواندن یا لایک و شرح گذاشتن کردن نمیتواند تفتیش کرد. برای سنجش این، تماشابینان گرامی، شما میتوانید نوشته یا برآمد دلخواه منصبدار در دلخواه رسانه را ببینید که چقدر خواننده یا تماشابین دارد. اگر آبرومندترین منصبداران رئیس جمهور امامعلی رحمان باشد، برآمدهای او
در شبکه‌های اجتماعی حتی 1000 تماشابین ندارد. البته بجز برآمدهای سنساسیونیش مثل قرطاب با برگ آلوچه. در حالی که یک بلاگر کمشناخته مخالف را 50-60 هزار آدم تماشا می کند، چه رسد به فعالان که نوارهایشان تا 1 میلیون را به دیدن جلب کرده است. خلاصه حالا حکومت جای این که به سبب اینقدر جلب دقت تاجیکان کردن حوادث بلاروس پردازد و راههای اصلاحی خودش را جستجو کند، میخواهد با همین اصولهای از زمان نیکلای مانده تأثیر آن را به جامعه تاجیک کمتر سازد، در حالی که به نظر ما حوادث بلاروس یکی از حلقه های زنجیره ناگزیر تحولات در کشورهای دیکتاتوری است. نابسته از آن که مردم بلاروس قیام میکرد یا نه، نابسته از نتیجه آن، زمان دیکتاتورها به پایان رسیده است. زمان دیکتاتورها به پایان رسیده است. در 30 سال اخیر جهان از 80% دیکتاتورها نجات یافت و مردمان زیادی به آزادی رسیدند. مردم بلاروس سپس مردم آسیای میانه به خصوص تاجیکستان هم حتما به زودی دیکتاتورهایش را به آشغال تاریخ میفرستد. حالا تصمیم به دست خود دیکتاتورهاست که پایان خود را چگونه میخواهند ببینند. کشته شدن با خاری و زاری مثل قذافی یا فرار و دربدری مثل باقی و بعضی دیکتاتورهای افریقایی که یکیش هم چند وقت پیش به دست هموطنانش در فرانسه افتاد و لحت و کوب شد. قبلا راه دیگری هم برای دیکتاتورها وجود داشت، توبه کردن و سپاریدن قدرت. اما حالا همگی 2 راه باقی مانده است که ذکر کردیم. برای همین مراجعت من به امام علی رحمان: ها برادر، گریز گریز گریز. در بدر هم شوی اقلا چند سال دیگر شاید عمر بینی. شاید فرزندانت نجات یابند. شاید. و یک مصلحت دیگر: پول مالت را همراهت نگیر. حتی کوشش هم نکن. امکان زیاد وجود دارد که به هر کشوری هم که رفتی برای این قدر پول مالی که داری حتما میکشندد. جان امر شیرین گفتند. همان چند میلیونی که برای چند سال عمر خودتو جابجا کردن فرزندانت میرسد، بردارو دم خود کن. تماشابینان گرامی، این بود صحبت امروزه ما. برای پیگیری بیشتر از برنامه‌های ما لطفاً به شبکه یوتیوبی پیام تیوی و کانال تلگرامی ما آبونه شوید. در کانال تلگرامی ما دوام روز برچسب تمامی مطلب‌های پایگاه اطلاعاتی پیام نقطه نت، برنامه‌های ویدیویی کانال یوتیوبی پیام تیوی، برنامه‌های رادیویی پیام گذاشته می‌شوند. همچنین در رادیوی پیام دوام روز هر نیم ساعت با زبان تاجیکی و روسی از رویدادهای تاجیکستان و جهان خبر داده می‌شود. چندین برنامه‌های سیاسی، اجتماعی و فرهنگی نیز در رادیوی پیام پخش می‌شوند که امیدواریم پسند شما می‌گردد. ضمیمه رادیوی پیام برای تلفن‌های هوشمند اندروید و هم آیفون در پلی مارکت و اپ استور قابل دریافت و نصب است. خیر تا روز دیگر. السلام علیکم و رحمت الله. برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی
رادیو پیام نقطه نت